اوصل رنتفورد ميلر رابين توني امورين اولاسكو مارشال آلمان وید ویلیامز پول ادلستن روبرت نتر راکمون دانمار و سارابین خالیس در فرار از زندان. سماگل به خدا من بیگناهم. نزن عجب وزید هویجی ها سره دی جانوار نه. جان مادرم من بیگناهم. نه نکن تو رو گناه منم. نه اعضای بازی در نیاوردی که من همشون رو فروختم. چی میکنی؟ ما کاری نشو خش. نه چیکار داری میکنی تو؟ الان دیگه کی با من قرار میذاره؟ با این کله موهای من باد برد. نه تو رو قرآن نکن. نه جانه دادش. نه داداشی ولی مفخوری هم تو زندان مزه میده. من دوست ندارم فرار کنم. اینو برای گون زدن به خدا. منو چرا پشت رو گذاشتی؟
you for watching. I love you very much. Thanks for giving me time for having good time with you.